این دیگه چه انیه؟ ان چیه؟ این گاوه. اینو که فهمیدم اولاغ، چرا آوردی اینجا؟ آوردم تا ازش مراقبت کنیم تا شیر بده. احمق، ما خودمونم گاویم. شاید تو باشی ولی من نه. فوش ندادم گلنده گوز، واقعا ما گاویم. خب پس چرا نمیتونیم شیر بدیم؟ چون ما مردیم مشنگ. اوه، اینم مرد آخه. چی؟ آخه اینم هیچ چیزی نداشت رو شکمش. وقتی میخریدی از صاحبش چیزی در این مورد بهت نگفت؟ گفت فعلا شیر نمیده. آخرش تو منو سکته میدی. بچه شیرش خشک میشه. حالا کجا میخوای بذاریش؟ تو حیاط. مگه خونه من طویله است؟ من چیکار کنم از دست تو آخه؟ کجا بذارمش این حیوانو به نظره؟ جلو در باشه تا سرما بخوره؟ میارمش تو خونه برای شیرندی و آب گرم میذارم تا بخوره. دیگه چی؟ یه خورده میوه و سبزی هم برای عصرونه میگیرم براش. به من بگو دقیقاً پول این چیزا رو از کجا میخوای بیاری؟ تو چه ساده هم میگی، ولی من میگم گاوه بیاد گاو بخوره تا اینکه سبزی و میوه بخوره. چقدر بیادبی. این همه حیوان آوردی تو خونه، من چیزی گفتم؟ اولندش تنها حیوانی که راه دادم تو بودی گوزو. دومندش اینجا خونه منه. من نمیدونم، اگه این راه ندی منم نمیام. خدا رو شکر من گاو که چند ساله با تو رفیقم اینم تاثیر روی تو نداشتم. اون وقتی گوساله که تازه راه رسیده این همه مهم شده. تا حالا یه نفر این همه بی احترامی بهم نکرده بود. غلط کردی نکبت. این سگ دروغ بگو تا تو هم مثل این گوساله 4 دست و پا بشی. دیگه حق نداری پاتو بذاری تو خونه من. شاید باورتون نشه ولی فکر نمی‌کردم یه گاو برینه تو زندگیم. منو میگی یا اون؟ تو